کجایی دختر جان؟ خب بفرما. الان بگو چرا صدام زدی؟ چه حرف مهمیه؟ مامان و بابام میخوان که من ازدواج کنم. واقعا؟ دختر این که خبر خیلی خوبیه. در واقع مامان بابام میخوان ازدواج کنم و منم مثل مریم ازشون دور بشم و از اینجا برم. اما اینم میدونم که یه جورایی ته دلشون این پشیمونی هم حتما هست که کاش اونا مریم رو اینقدر دور نمیفرستادن. فرح، تقدیر و سرنوشت رو کسی نمیتونه تغییر بده. ولی من نمیذارم این اتفاق برای منم بیفته. من مامان بابامو ول نمی‌کنم و هیچ جا نمیرم. اون دوتا از درون ناراحت و غمگینن، آشفتن. بابا واسه این هیچ حرفی نمیزنه چون به خاطر شرایط خواهرش مجبوره. اون مجبوره. به خاطر همین من نمیتونم بابامو تنها بذارم و ول کنم و برم. داداش عرفان، نمیدونم اون آدم چه جور آدمی میتونه باشه. از این میترسم. اصلا میذاره من خونه پدر مادرم بیام یا نه؟ یا شایدم مثل مریم مجبور بشم جای دوری برم. من نمیخوام الان ازدواج کنم داداش عرفان. میدونید مامان و بابام حرف شما رو زمین نمیندازم باهاشون صحبت کنید. بهشون بگین که من نمیخوام ازدواج کنم. لطفاً اونا رو قانعشون کنید. خواهش میکنم به من کمک کنید. فرح، تو نگران نباش. من همه چی رو درست میکنم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.